با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ASUS G501 VW رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتریمون رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاه. پیچ‌های این مدل دستگاه پیچ‌های ستاره نمره T5 هستش که با استفاده از پیچ‌گوشتی ستاره نمره T5 شروع می‌کنیم به باز کردن این پیچ‌ها. خب رم این مدل دستگاهی که داریم باز می‌کنیم رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچ‌ها زیر این دوتا درپوش پلاستیکی هم دوتا پیچ هست که با استفاده از ابزار این درپوش‌ها رو باز می‌کنیم. موقع باز کردن درپوشام فشار بیش از حد ندید چون باعث خرابی درپوش یا خرابی قاب کف دستگاه میشه. خب بعد باز کردن درپوشا شروع میکنیم به باز کردن پیچه زیر این درپوشا. خب بعد باز کردن همه پیچه قاب کف با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید چون ممکنه قابای دستگاه بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاه اون ترک شکستگی داره مراقب باز شدن قاب باشیم چون ممکنه ترک شکستگی قاب بیشتر بشه و اگر این اتفاق افتاد میتونید مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنید. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی ASUS G501 VW این کالا رو سرچ کنید، اونو تهیه کنید و ازش استفاده کنید و به این صورت قاب کف رو جدا میکنید. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا سوکت باتری رو از مادربرد جدا میکنیم به این صورت و با فشار دست زبونای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم به این صورت. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.